روزگاری من به کار شاعری بستم کمر. شاعری را عاقبت افلاس بود و دردسر. نه به عقبا شاعران را اعتبار و مکنتی، نه در این بازار دنیا شاعران را سیم و زر. همنشین وزن بودم هم قطار قافیه، با فنون شعر همدم از حقیقت بیخبر. شاهبازان طریقت جمله در پرواز و من مانده بودم در خلاب فاعلاتون همچو خر. پای بست خانه تن بودم و زندان حس، هر دو چشمم کور بود و هر دو گوشم بود کر. عاقبت از بستر غافل دلی برخواستم، شاه بیت معرفت بشنیدم از مرغ سحر. گفت ای که در سرای نحو ماندی محو شو، فاش گویم زیرکی بفروش و حیرانی بخر. کی توانی گفتن از می گر ننوشیدی از آن، وصف شکر چند گویی گر نخوردستی شکر. مانده ای در چاه وانگه باز گویی وصف ماه، چاهیان را کی سزد گفتن ز خورشید و قمر. می نکوهی ظلم ظالم را و تو خود ظالمی، عدل نوشروان ستایی و نباشی دادگر. لفظ روبند است و معنا همچو رخسار عروس، پرده از رخسار او بردار و اندر او نگر. ره به معنی در نیابد هر که در صورت بماند، رو صدف بشکاف تا در باطنش یابی گوهر. تیغ معنا را عبارت هست مانند نیام، آن نیامی را که بی تیغ است به میدان مبر. هیچ گنجی ماندنی تر نیست از گفتار خوش، آن سخن که باشد از انوار حکمت بهره بر. شعر نیکو چون نهال و جان شاعر چون زمین، می نروید تخم جز اندر زمین بارور. آن زمین هرگز به فضل خود نزایاند گیاه، ور بزایاند همه هرز است و بیبار است و بر. ما زمینیم و نرویانیم جز آن بذرها که بیفشاند به روی دامن ما برزگر. هست از او کاشتن آنگاه از ما پرورش، نیست از ما جز تأثر نیست از او جز اثر. یا چو چشمه جوشد از جرفای جانها شعر نقص، یا چو بارانیست کاید ز آسمانها شعر تر. عزتا در شاعری و در فنون او مپیچ، شعر با حکمت بگو ورنه خموشی نیکتر.